به نام خالق هستی، هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل 8. مسیر زیبا میانبر ندارد. آن روز هوا بارانی بود، باران بهاری پربرکتی بود. وقتی در اسکله بستانجی منتظر بودم، حس کردم که سردم شده است. دمنوش برگاموت که صبح خوردم را به خاطر آوردم و به این فکر کردم الان وقت خوردن یک فنجان چای داغ بود. از دست خودم عصبانی شدم که چرا آن دمنوش خوش‌طعم را با عجله خوردم و از خانه بیرون زدم. به خودم قول دادم تا تمام لحظاتی را که احساس آرامش کردم با تمام وجود سپری کنم. در درونم گفتم این چندمین قولت است هاکان. قبل از شروع سفر آموخته هایم از سفرهای قبلی از جلوی چشمانم می‌گذشت. به لحظه حال بی پایان اندیشیدم. لحظه بی پایان. هم آرامش آنجا بود، هم آگاهی، هم خرد، هم هستی و هم وجود. مولانا چه زیبا گفته است: نه گذشته هست نه آینده. نه به گذشته نگاه کن و قصه بخور و نه به آینده بنگر و نگران شو. لحظه اکنون را زندگی کن، چون تنها در آن لحظه وجود داری. دیگر مطمئن شده بودم که دنیز نخواهد آمد. از این سفر پاک ترس برش داشته بود. تصور هم نمی کردم جسارتش را داشته باشد. باز برای اینکه به قولم وفا کنم تصمیم گرفتم کمی بیشتر منتظر بمانم. روی یکی از نیمکت‌های نزدیک به ماهیگیران نشستم. گفت تقریباً همه نیمکت‌ها خالی بود. همه از باران فرار می‌کردند. بعضی‌ها هستند که زیر باران فقط خیس می‌شوند و بعضی‌ها باران را احساس می‌کنند. من هم امروز می‌خواستم از آنانی باشم که باران را حس می‌کنند. کشتی‌هایی را تماشا می‌کردم که به اسکله می‌رسیدند یا آن را ترک می‌کردند. انسان‌هایی که سوار یا پیاده می‌شدند فقط پاهایی در عجله و صورت‌هایی ناشاد می‌دیدم. همه آنها ترس، شتاب و نگرانی مشابهی داشتند و در تلاش برای رسیدن به جایی بودند. همزمانی که به خانه برمیگشتند و همزمانی که سر کار می‌رفتند در عجله بودند. در واقع اگر بپرسیم اصلا دوست ندارند به خانه بروند، اما برای هر دو بدو می کنند. عجیب است. بعد متوجه شدم که کسی از غرفه ماهی فروش ها با تبسم به من نزدیک می شود. لابد فکر می کرد حتما دیوانه شدم که روی این نیمکت خیس نشستم. روزنامه ای را در دست داشت، بالا و پایین می کرد. با رفتاری دوستانه گفت لااقل روی این بشین. گفتم زنده باشی و روزنامه را گرفتم. پرسید خیر است. متوجه شدم برایش سوال شده است که زیر این باران چرا روی نیمکت نشستم. گفتم هیچی، همینطوری. ماهیگیر دیگری که پشت سر او بود فریاد زد عاشق شده است. آن مرد فنجان چای را هم کنارم گذاشت و رفت. در دلم گفتم خدا را شکر. یادم آمد که کمی قبل هوس چای کرده بودم. هنوز آن را ننوشیده گرم شدم. حس کردم که مورد محافظت و لطف خداوندم. حواسش به من هست و در امنیت هستم. در آن لحظه نمی توانستم به کسی توضیح بدهم که آن فنجان چای چه معناهایی برای من دارد. به همراه شوق‌گزاری جرعه‌ای از آن نوشیدم. حقیقتاً در لحظه حال بودم. نه سردم بود نه نگران چیزی بودم. دیگر فکر چیزی را نمی کردم. نام این حال تسلیم شدن است. تسلیم شدن با علم به این که از تو مراقبت می شود. آرامش وصف ناپذیر. ماهیگیری که روزنامه را آورده بود تایید کرد. بله، حتما از سر عاشقی است. وگرنه انسان چرا زیر باران به انتظار بنشیند؟ با لبخند گفتم حق با شماست. انسان فقط به خاطر عشق میتواند چنین راهی تن بدهد. در جایگاهی نبودم که از ادراک آنها درباره عشق و اینکه چه فکری در این باره میکنند سوال کنم.
با این ذهنیت که شاید دنیز نیاید تصمیم گرفتم دیگر منتظر نمانم و بلند شدم. فکر کنم اینطوری برای او هم بهتر است. علاوه بر این راهی که از ابتدا آن را ظلم میپنداشت تجربه‌ای جز درد نمیتوانست برایش داشته باشد. شاید خیلی بیشتر ناراحت میشد وقتی دست خالی و بدون اینکه آگاهی به او اضافه شود و چیزی بیاموزد از چنین راه دشواری باز میگشت. با خودم گفتم خیری در این کار هست و بلند شدم. بابت چای تشکر کردم و به سوی میدان کارتال به راه افتادم. باید سوار اتوبوسی می شدم که به خارج از شهر می رفت. در غیر این صورت داخل استانبول می رفتم. کمی راه رفته بودم که شنیدم کسی بلند داد می زند هاکان صبر کن هاکان. وقتی برگشتم و نگاه کردم باورم نمی شد. کمی عقب‌تر دنیز داشت از یک تاکسی پیاده می شد. از طرفی تلاش می کرد کرایه را بپردازد و از طرف دیگر از ترس این که مرا گم نکند بلند داد می زد و دست تکان می داد. وقتی دید متوجه او شده ام آرام شد. کرایه را حساب کرد و پیشم دوید. گفت باورم نمی شود که توانستم پیاده‌ات کنم. به قدری دیر از خانه راه افتادم که نپرس. مطمئن بودم که منتظر نیستی. باز هم شانسم را امتحان کردم و از خانه بیرون زدم. با تاکسی کل ساحل را بالا و پایین کردم. داشتم به خانه برمیگشتم که یکهو تو را دیدم. به او گفتم اگر از تاکسی پیاده می شدی می دیدی که مدت طولانی روی نیمکت منتظرت نشسته بودم. دنیز هم مثل ماهیگیرانی که کمی قبل فکر می کردن دیوانه شدم به من نگاه می کرد. با اشاره به ابرها گفت باران سیلاسا می بارد. در این هوا روی نیمکت نشسته بودی؟ وای به خاطر من به چه وضعیتی افتادی. آماده شده بودم تا به تنهایی به راه بیفتم، اما با دیدن دنیز هم خوشحال شدم. دلم میخواست وقتی حالت او را میدیدم بخندم. نمیتوانستم جلوی خودم را بگیرم تا به کیف چرم بزرگش، کیف پول چرم و ساعت گران قیمتش نگاه نکنم. پرسیدم یعنی میایی؟ لابد با این سر و وضع. با هیجان گفت معلوم است که میآیم. مگر سر و وضعم چه اشکالی دارد؟ هر کاری که میتوانستی کردی تا من را از سر خودت باز کنی. اما نتوانستی. در لحظات آخر تصمیم گرفتم به تو ملحق شوم. واقعا مثل کاریکاتور بود. با این تصور که میخواهم او را از سرم باز کنم. نه به راه و نه به قوانین سفر گوش داده بود. با اشاره به وسایلی که همراهش بود گفتم اما هیچ یک از قوانین را رعایت نکردی. فکر کردی واقعا برای باز کردن تو از سرم قوانین دشواری وضع کردم؟ گفت دقیقاً. اصلا هم خجالت زده به نظر نمی رسید. جالب است که می توانی با کسی که به هیچ یک از حرفهایش باور نداری به سفر بروی. با حالتی مملو از غرور گفت به خودم اعتماد دارم. در اصل تو به خودت اعتماد نداری. نمیتوانی با کیف پول و پول و ساعتت با من بیایی. وقت زیادی نداشتیم تا روی این موضوع بحث کنیم. چون باران شدت گرفت به دنیز گفتم باید به ترمینال برویم. از او پرسیدم اما در راه از شر آنها خلاص میشوی. قبول است؟ او هم طوری که بخواهم مرا از سر باز کند گفت بسیار خوب بسیار خوب. زودتر جایی که میخواهیم برویم را بگو. راستی کجا میخواهیم برویم؟ گفتم نمیدانم. تو پای به راه در نه و هیچ مپرس. خودت راه بگویدت چون باید رفت. راه حج. به جاده رفتیم و دستم را به نشان هیچ یک نگاه داشتم، اما ماشین ها به سرعت رد می شدند. باران هم بر شدتش افزوده بود. طوری به نظر می رسید که انگار کسی نمی خواهد نگه دارد. حس کردم کارمان سخت خواهد بود، اما به دنیز نگفتم تا نگرانش نکنم. در شهرهای کوچک چقدر راحت می توانی ماشین بگیری. به هر کسی اشاره کنی نگه می دارد.
متاسفانه در استانبول این گونه نیست. همه از هم میترسند، همه با هم غریبه و بی‌اعتمادند. انگار انسانها فرشته مرگ یکدیگرند. یکی دو ماشین که نگه داشتند خوشحال شدیم، اما آنها هم به حومه استانبول می رفتند که مناسب ما نبود. هرچه باشد باید به سفری خارج از شهر می رفتیم. هرچه زمان می گذشت دنیز ناآرامتر می شد. باران هم همینطور می بارید. من هم چیزی نمی گفتم که عصبانی نشود. فقط به او دستمال دادم تا صدایی که گویی انگار دیگر تحمل نداشت گفت اگر ماشین نگه نداشت چی؟ اینطوری با سر و وضع خیس سرما خواهیم خورد. درمانده گفتم در جهت گزبه پیاده خواهیم رفت. فریاد زد و گفت آه، یعنی ممکن است ماشینگیرمان نیاورد؟ هاکان، باورم نمی شود. قبل از شروع سفر آواره شدیم. زیر لب همینطور غر می زد. کم مانده بود بزند زیر گریه. خیلی وقت بود که از آمدن با من پشیمان شده بود. به نظر می رسید هر لحظه صرف نظر کند. غر زد و گفت آخر ما زیر این باران چه کار کنیم؟ مگر چه می شد؟ سوار یک هواپیما می شدیم و به جایی که می خواستیم می رفتیم. با خودمان مشکل داریم. عقلمان را دادیم دست یک دیوانه. این چه سفری است؟ شکنجه است. یخ میزنیم و اینجا میمانیم. یکی هم می آید و ما را می کشد. هوا هم دارد تاریک می شود. کمی بعد سر ما را می برند و زیر پلی می اندازند. متوجه نبود هرچه غر می زند دارد خشم خود را تغذیه می کند. حرف که می زد بیشتر ناآرام می شد. خودش را سرریز می کرد. حال آنکه اگر سکوت را امتحان می کرد قطعاً راه حلی برای وضعیتی که در آن گرفتار شده بود می یافت. اما نهایتاً خشم احساسی شیرین است. در آن گیر افتاده بود. متوجه نبود که به صورت ناآگاهانه دارد از این کار لذت می برد. آرام به چشمانش نگاه کردم. ساکت شد. متوجه شده بود که میخواهم چیزی به او بگویم. در آن لحظه حرفهای استادم در ذهنم پیچید. گفتم البته که هر سفری سختی‌های خودش را دارد. مهم نیت ماست. اگر عادات و غرورت را رها کنی میبینی این رها شدن به تو چیزهای زیادی یاد میدهد. سفر به تو یاد میدهد. او شروع به فکر کردن به حرفهایم کرد که انگار خواهش قلبم شنیده شده بود. جیپی سیاه رنگ جلویمان ایستاد. سریع شیشه جلوی خودرو باز شد. نزدیک شدم. راننده گفت Where are you going؟ شوکه شدم. در استانبول به این بزرگی ممکن نبود به یک توریست برخورده باشیم. به او گفتم داریم سعی می‌کنیم از شهر خارج شویم. مهم نیست کجا باشد. با لهجه شکسته به زبان ترکی گفت من به ایزونیک میروم. گفتم خوب است، با شما میاییم. از دنیز خواستم که صندلی عقبی بنشیند که پاسخ داد من به ایزونیک نمیروم. انگار چند دقیقه قبل با او صحبت نکردم. به قدری در درون خود های و هوی داشت که اصلا صدای دیگران را نمیشنید. مثل زمانی که در جنگل داد و فریاد کنی و نتوانی صدای پرنده ها را بشنوی. لازم دیدم پرسیدم برای چه؟ من نمیروم ایزونیک. من از بورسا و هومه‌اش خلاصی ندارم. یک راست داریم برمیگردیم خانه. گفتم لوس نشو. ایزونیک بورسا نیست. خارج از بورساست. حالا که راه ما را به آنجا میبرد معلوم است که میرویم. مگر چاره دیگری داریم؟ هوا دارد تاریک میشود. حتی اگر دلش هم نمیخواست سوار ماشین شد. صندلی‌های چرمی، فضایی گرم، موزیکی زیبا باعث شد احساس راحتی کند. بالاخره سر حوصله آمده بود. صدای شکمش آنقدر بلند بود که نمیشد نشنید. مدام میگفت من گرسنه‌ام. خودم را به نشنیدن میزدم. خواستم اولین انسانی که ما را همسفر خود در رفتن به اولین ایستگاهمان کرده بود بیشتر بشناسم.
در اصل آلمانی بود. اسمش دومینیک بود. سالهای طولانی در شرکتی کار میکرد و در همان شرکت با سمت نمایندگی خاورمیانه بازنشسته شده بود. گفت دنیای کار ما دچار سرطان است. دیوانه‌وار کار کردم. خیلی به کارم وابسته بودم. در 40 سال سابقه کاریم حتی یک روز هم تأخیر نداشتم و مرخصی سیاحتی نگرفتم. اما نهایتاً چه شد؟ فقط یک حقوق بازنشستگی و یک سرطان به دست آوردم. همین. کمی از پر استرس بودن کارش برای من گفت. مدام در فضایی رقابتی بود و همیشه مجبور می شد در رقابتی برنده شود. می گفت در طول زندگیش حتی یک شب خواب راحتی نداشته است و تعطیلاتی را که از آن لذت ببرد تجربه نکرده است. بعد از بازنشستگی هم با سرطان مبارزه می کرد. گفت بازنشستگی نمیتوانست مرا زمینگیر کند. سرطان از سرعتم کاست. متوجه شدم قبل از اینکه واقعا زندگی کنم کم مانده است بمیرم. پول به دست آوردم، جایگاه شغلی به دست آوردم و بازنشسته شدم. فراموش کردم زندگی کنم. اگر می گفتم که متاسفم و از این مسئله ناراحتیم را ابراز می کردم، همه به خاطر مسائلی که برایش رخ داده بود در احساس پشیمانی و گناه می ماندیم. پشیمانی و احساس گناه را تغذیه می کرد. فکر کردم امید بخش خواهد بود که در مورد این که پس از این چه اتفاقی خواهد افتاد صحبت کنیم. از او پرسیدم در ترکیه چه کاری می کنید؟ چرا به ایزونیک می روید؟ چطور می خواهید زندگیش را سپری کند؟ گفت می خواهد به مسجد ایاصوفیه ایزونیک برود. اسم این مسجد جامع کلیسای عزیز صوفیا است. یکی از جاهایی که تصمیمات شورای مسیحیت آنجا گرفته می شود و در بین مسیحیان ارزش بسیاری دارد. طوری که دستگیرم شده بود دومینیک مسیحی بود و به دین خود متعهد بود. در طول راه اصلا از من سوال نپرسید. انگار فقط احتیاج به حرف زدن داشت. گویی در طول زندگیش کسی به حرفهای او گوش نداده بود. معلوم بود که این ملاقاتی مناسب برای او بود. هر دو طرف احساس خوبی به دیگری می دادیم. خیلی در مورد عشق و ادیان صحبت کرد. از دین مسیحیت که برای عشق در جهان گسترش یافته بود و سپس به چماق تبدیل شده بود صحبت کرد. نسبت به برخی از افراد مسیحی بسیار عصبانی بود. فکر می کرد آنها به جای اینکه مردم را عاشق خدا کنند در تلاشند آنها را از خدا بترسانند. آنها را به خاطر اینکه خوشبین نیستند و ظلم روا می‌دارند سرزنش می‌کرد. گفت این مسیحیان صرفاً به خاطر افکارشان اجازه مرگ مردم بسیاری را دادند. وقتی فکر می‌کردم منصور حلاج به ذهنم آمد، چون گفته بود انالحق او را ظالمانه کشتند. بعد صوفی بزرگ آذربایجان نسیمی به ذهنم آمد که به خاطر افکارش او را هم به قتل رساندند. نسیمی فردی بود که بدون ترس حقایق را بر زبان می آورد. مرگ را بر سکوت ترجیح می داد. از این رو فرمان داده شد که پوستش را جدا کنند تا بمیرد. طبق روایات در مقابل چشم همه به شکلی فجیع کشته شده است. این اتفاق دردناک را مردم تماشا کرده بودند، به طوری که مفتی زمان انگشت اشاره‌اش را به سمت او گرفته و گفته بود این چنان کافری است که اگر تصادفی خونش به عضوی از انسانی بخورد باید آن عضو را قطع کرد. در آن لحظه خونی از او روی خود آن فرد می ریزد و یکی از مردم می گوید که باید انگشت خودش را هم قطع کنند، اما مفتی با بی‌اعتنایی دستش را می شوید. نسیمی هم بعد از این اتفاق این شعر را می سراید: اگر قطع انگشت شود از او بر خدا کافر شود، لیک زین مسکین عاشق پوست کند اشک جاری نشود. یعنی او صرفاً به خاطر اینکه انگشتش قطع نشود میتواند از اعتقادات خودش بگذرد.
یعنی از خدا می گریزد، اما من عاشق نسیمی پوستم را می کنند، حال آنکه گریه نمی کنم. دومینیک از من پرسید تو چه کار می کنی؟ به او گفتم که مدت زمان زیادی است که فلسفه صوفی تدریس می کنم و گفتم متاسفانه از مسائلی که گفته در این سرزمین هم تجربه شده است. با هیجان پرسید صوفیسم چیست؟ گفتم این است که کسی بین مخلوق و خالق قرار نمی گیرد. این راه عشق است، محبت است، پیدا کردن خالق در تمام هستی است. لااقل برداشت من پس از این همه سال تعلیم و علم آموزی این گونه است. ذهن دنیز به کلمه عشق قلاب شده و مانده بود. گفت عشق به جز ضرر و درد چه چیزی به انسان می دهد؟ ببینید دوستان، من خیلی عاشق شدم اما اصلا شاد نیستم چون نمیدانستم چه کار کنم. برای همین خودم را به ناشناخته ها سپردم. معلوم نیست کجا میرم اما چه کار خواهم کرد. گفتم متوجه هستم درد عشق باعث آشنایی تو با من شد. شاید هم حالا تو را به سفری میبرد که کل زندگیت را تغییر خواهد داد. کمی صبر داشته باش. دنیز گفت تا به حال درد عشق نکشیده ای، معلوم است. با شنیدن این جمله دومینیک هم بسیار خندید. من هم نکشیدم. آخر سر هم سرطان گرفتم. حداقل تو قلب و بدنی سالم برای عاشق شدن داری. ولی دنیز گفت قرار نیست مسابقه بدهیم که درد چه کسی بزرگ است. انگار آن فضای گرم یخ بست. دومینیک ندانست چه بگوید. بعد برای اینکه صحبت را عوض کند پرسید هاکان به نظر تو عشق چیست؟ گفتم تلاش برای بیان عشق با کلمات از بین بردن آن است. بعضی چیزها با کلمات قابل توضیح نیستند. اگر توضیحشان بدهیم از ارزششان کاسته می شود. بعد از این داستان پروانه ها و آتش را تعریف کردم. این طور شروع کردم. روزی 4 پروانه با آتش دیدار کردند. خواستند بفهمند آتش چیست. اولین پروانه به آتش نزدیک شد و متوجه شد که نور زیادی می‌دهد. پیش دوستانش بازگشت و گفت آتش چیزی است که روشنایی می‌بخشد. پروانه دوم این آگاهی را ناکافی دانست و خواست بیشتر آن را بشناسد. کمی پیشتر به آتش نزدیک شد. اینطوری احساس گرمی کرد. بازگشت و گفت آتش همچنان چیزی است که گرمتان می‌کند دوستان. پروانه سوم خواست بیشتر بداند. پس کمی بیشتر نزدیک شد. حس کرد پرهایش دارد می‌سوزد. بازگشت و گفت آتش همزمان می‌سوزاند. پروانه آخر خواست بیشتر بداند. از این رو به آتش بیشتر نزدیک شد. ابتدا روشنایی را دید، بعد احساس گرما کرد، بعد احساس سوختگی و کمی هم نزدیک شد سوخت. در واقع ماهیت حقیقی آتش را آن پروانه درک کرده بود، اما نتوانست بازگردد و بیان کند. چیستی آتش را کسی که درونش است می‌داند، مثل عشق. برای همین کسانی که عشق واقعی را درک کرده اند نمی‌توانند آن را شرح دهند. دومینیک گفت چقدر زیبا توضیح دادی. نیست شدن در عشق. وقتی به ایزونیک رسیدیم بعد از غروب بود. هوا تاریک شده بود. دومینیک اصرار کرد که شام را با هم بخوریم و مهمان او باشیم. دنیز که داشت از گرسنگی می‌مرد به چشمانم زل زده بود تا این پیشنهاد را قبول کنم. من هم پذیرفتم. رزق اولین روز سفرمان جلویمان افتاده بود. دومینیک اگرچه آلمانی بود عاشق غذاهای ترک بود. همه ابتدا خوراک لوبیا، برنج، ماست و ترشی سفارش دادیم. دنیز اونقدر گرسنه بود که فکر میکرد هرچه بخورد سیر نمیشود. کلی غذا سفارش داد. مرغ بریان، سالاد، دسر، دوغ و کلی چیز دیگر. گفتم آرام، همه اینها را که نمیتوانی بخوری. این چه طمعی است؟ اینقدر از گرسنگی 2-3 ساعته ترسیدی؟ گفت من عادت ندارم. انگار خجالت زده بود از این طمع خودش، چون صورت ساورا قرار بود دومینیک بپردازد. یعنی ممکن بود دومینیک از دعوت دنیز برای صرف شام پشیمان شده باشد.
دنیز با کمی خجالت به او گفت ما نرمال نیستیم. اگر بدانیم میخواهیم چه کار کنیم عقل از سرت میپرد. با خنده پرسید مگر چه کار میکنید؟ دنیز گفت میتوان گفت کشیش شده ایم. بدون پول، غذا و بی برنامه به راه افتاده ایم. نمیدانیم چه بر سرمان می آید. نمیدانیم این راه چه چیز به ما خواهد آموخت. شاید هم بدون هیچ آموزه‌ای بازگردیم. حتی تضمینی وجود ندارد که آیا به خانه‌مان برمیگردیم یا نه. همه چیز نامعلوم است. دومینیک گفت عالی است. این فکر از کجا آمد؟ چطور به ذهنتان رسید؟ بعد من وارد صحبت شدم. اینطور شروع کردم. 20 ساله بودم که شنیدم معلمی روحانی از هند به مرکز مشاوره شهرمان خواهد آمد. به عنوان جوانی که کنجکاو بودم فلسفه طبیعت را یاد بگیرم، رفتم تا به صحبت‌های آن استاد گوش کنم. در کلاس 9 و شاید 10 نفر بودیم. تعجب کردم. زمانی که متوجه شدم استاد اصالتاً اهل هندوستان نیست و اهل هلند است و تقریباً 20 سال است که در هند زندگی می کند. فردی آرام و با طمأنینه بود. نه از هندویسم و نه از دینها و فلسفه های دیگر صحبت کرد. آن روز در مورد تسلیم بودن صحبت‌های مفصلی کرد. گفت 20 سال است که از جایی حقوق نمی‌گیرد و به عنوان مسافر دنیا را می‌گردد. در معبدهای متفاوتی در هندوستان مانده بود. یکی از شرکت کنندگان از او پرسید یعنی چطور شما 20 سال است بدون گرفتن حقوق زندگی می‌کنید؟ با گشتن شهرها امرار معاش می‌کنید؟ استاد گفت بله دقیقاً خودم را تسلیم رب کردم. همان شرکت کننده پرسید از گرسنگی در کوچه ماندن یا احتیاج پیدا کردن به پول نمی ترسید؟ این زندگی است. ممکن است هر اتفاقی برای انسان بیفتد. استاد پاسخ داد شما می ترسید؟ شرکت کننده پاسخ داد اگر بودم خیلی می ترسیدم. برای همین در کاری که حقوق ثابت می گیرم فعالیت دارم. یعنی فکر می کنید حقوقتان همیشه ثابت خواهد بود مگر نه؟ بله همینطور است. مطمئنید که با این بحران‌های پشت سر همه اقتصادی دنیا در این عصر رئیستان هر ماه حقوق شما را خواهد پرداخت؟ خب منی که برای خالق تمام این کائنات کار می کنم خدمت می کنم چطور می توانم از تغذیه‌ای که هر ماه به من خواهد داد از جایی که برای ماندن به من خواهد داد شبهه به دل راه دهم؟ در آن زمان از این صحبت خیلی تحت تاثیر قرار گرفته بودم. من هم می‌خواستم مثل او در این تسلیم شدن بمانم. البته راه همه متفاوت است. شاید من کشورم را ترک نکنم و به عنوان مسافر زندگی نکنم چون من راهی دیگر برگزیدم. من در قلبم هدف دیگری حمل می‌کنم. اما تصمیم گرفته بودم هر سال مدت معینی خودم را به تمامی تسلیم رب کنم. قرار بر این بود که راحتیم را بدهم و برای اینکه بدانم چقدر تسلیم هستم خودم را در آزمون‌ها بسنجم. حرفهایم دوست آلمانی من را خیلی جذب کرده بود. وقتی مفصل در این زمینه صحبت کردم چشمانش پر اشک شد. گفت میدانی درسی که باید در کل زندگیم می آموختم همین بود. به کائنات خیلی بی‌اعتماد بودم. به عدالت خالق. برای همین دیوانه‌وار کار کردم. زندگی منظم، تضمین آینده، بازنشستگی، سرمایه گذاری، همه چیز را باید تحت کنترل می گرفتم. برای اینکه تسلیم تقدیر نشوم شبی نشد که در آرامش بخوابم. فقط دویدم و کار کردم. در کشورهای دیگر زندگی کردم. زبانهای دیگری آموختم. اما اکنون برای بهبود وضعیتم میخواهم به خالق پناه ببرم و تسلیم او باشم. مسخره نیست؟ با این امید که کمی از بدهی من را به دوستی که ما را همراهی کرد بپردازم به او گفتم اگر بخواهی میتوانم به تو دمیدن در نی را بیاموزم. این پیشنهاد دور از انتظارش
او را متعجب کرد. به او گفتم اگر صحیح و سالم از این سفر بازگردم در طول این ماه منتظر آمدنش به دفترم خواهم بود. گفتم اگر بخواهد میتواند به آموزش‌هایم هم ملحق شود. به او گفتم که طی بهبودیش میخواهم به او کمک کنم و در این سفر من هم او را تنها نخواهم گذاشت. او را از جایی برمی‌دارم و در جایی دیگر بر زمین خواهم گذاشت. قطره اشکی از چشمش سرازیر شد. خواست به سرویس بهداشتی برود و به دست و صورتش آبی بزند. دنیز که سرش را نمیتوانست از بشقابش بلند کند هم در واقع در تعجب مانده بود. نمیتوانست بفهمد چگونه ممکن است دومینیک حرفایش را به این راحتی به افرادی که اولین بار آنها را میبیند بزند. چگونه آنها را خودی دانست و آنقدر آنها را به خود نزدیک دانست که توانست پیش آنها اشک بریزد. پشت سر او گفت انگار دوست 40 ساله ماست. این چه صمیمیتی است؟ گفتم دنیز، نه فقط ما، که او هم ما را پیدا کرده است. کمی هم امتحان کن تا مسائل را با این دید ببینی. چیزی را که به آن احتیاج داشت به زندگیش جذب کرد. نمی توانستم او را دست خالی برگردانم. ما هم چیزی که احتیاج داشتیم را به زندگیمان جذب کردیم. او هم نمی توانست ما را دست خالی بفرستد. او با نگاهی مغرورانه به قضایش گفت به نظرم ما خیلی خوششانسیم. ممکن بود به اراذل اوباش بر بخوریم. ما را تکه تکه می کردن. اما آنطور نشد. هاکان جان، شانس است دیگر، فقط شانس. نه، اسم این شانس نیست، نیت است. بهتر بگویم رسیدن به نیت. وقتی راه افتادی و برای چیزی که نیاز داری نیت کردی حتما آن را به دست می آوری. نیت ما هم پیش رفتن و این بود که روزیمان به ما برسد. همینطور هم شد. معلوم است که این دوست جدیدمان هم به بهبودی روحی و کمک رسانی احتیاج داشت. به نظرم نیاز نیست مسئله را اینقدر پیچیده کنی. خب شانس است دیگر. برای چه آنقدر خودت را به زحمت می اندازی؟ من الان دارم به این فکر می کنم که شب را کجا خواهیم گذراند. باران شدیدی می بارد. جا برای باز کردن چادر هست؟ گفتم نوبت آن که شد به آن هم فکر می کنیم. وقتی متوجه شدم دومینیک به سمت میز برمیگشت از دنیز خواستم بحث را تمام کند. کی نوبتش می شود پس؟ به نظر من وقتش است چون شب شده است. دومینیک وقتی می خواست بنشیند گفت بچه‌ها پیشنهادی برای شما دارم. بیایید امشب را در ایزونیک بمانیم. فردا شما را به مسجد ایاصوفیا میبرم. چه میگویید؟ در یک هتل بمانیم. من الان زنگ میزنم برای 2 نفر هم رزرو میکنم چون مسافر من هستید. قبول؟ دنیز یادش رفت لقمه دهانش را بخورد. همانطور ماتش برده بود. با لبخندی معنادار گفتم جواب این سوال را دنیز بدهد. با دهان پر با تته پته گفت قبول. وقتی ماتش می برد عیناً مثل قهرمان‌های کارتون می شد. هر دویمان از وضعیت دنیز خنده مان گرفت. دومینیک گفت می ترسم بترکی آنقدر غذا می خوری. دنیز خیلی جدی پاسخ داد نگران نباش. می خواهم غذاها را در درونم ذخیره کنم. گفتم نه دیگر در آن حد. نتوانستم بیش از آن جلوی خودم را بگیرم و زدم زیر خنده. دومینیک هم از فرط خندیدن روی زمین دراز کشید. به گوشی دنیز پیام آمد. هر از گاهی صدای گوشیش را می شنیدم اما پیام که آمد ناآرام شدم. دنیز انگار حال روحیم را متوجه شد چون از میز فاصله گرفت. بعد پیامش را خواند. وقتی برگشت خیلی ناراحت بود. از نشاط چند ثانیه قلبش اثری نمانده بود. ناآرام و دلگیر به نظر می رسید. کنجکاو نبودم اما به او توضیح دادم که وجود تلفن ناآرامم می کند و مشغول بودنش
در آن باعث ضرر رساندن به این سفر می شود. به او یادآوری کردم که هر روز فقط یک بار و به مدت 1 دقیقه می توانیم از آن استفاده کنیم. اما ناخواسته پرسیدم چه شده است؟ گفت دوستی که خیلی برایم عزیز است از کار اخراج شده است. ناراحتیش از این بابت بود. گفتم همدردی چیز خوبی است، به خصوص بین 2 دوست، اما در راهی که قدم گذاشته‌ای اساس صداقت و تعهد است. مثل بچه‌ای که نسبت به او عصبانی شده اند گردنش را کج کرد و گفت حق با توست. آن لحظه به روی خودم نیاوردم، اما همین که کسی مثل دنیز گفت حق با توست پیشرفت خوبی برای او محسوب می‌شد. از این مسئله خوشحال بودم. حال گرفته من سریع خوب شد. بعد از غذا با هم به هتل رفتیم. دومینیک در راه گفت که کنجکاو است بداند آن سازی که گفتم چیست. از من خواهش کرد فردا در بازار یک نی برایش پیدا کنم و او را با آن آشنا کنم. گفتم اگر مایلی می توانم امشب تو را با آن آشنا کنم، چون نیم را با خودم آوردم. ما را برای نوشیدن چای به اتاقش دعوت کرد و گفت بچه‌ها لطفاً نی را هم بردارید و بیایید، منتظرتان هستم. شب در اتاق دوست آلمانیم برایش نی زدم. چشمانش را برای مدت طولانی بست و به نوای نی گوش سپرد. بعد شروع به گریه کرد و سپس آرام شد. آرامش یافت و همانجا که نشسته بود به خوابی عمیق فرو رفت. دنیز گفت هاکان واقعا حال او را خوب می کنی. نی دقیقا همانطور است که می گویی. اول درد، غم، جدایی، بعد آرامش و شور می بخشد. گفتم همینطور است. اگر انسانهایی از فرهنگهای متفاوت هم باشیم، جغرافیای احساساتمان عین هم است. نهایتاً همه انسانیم. خب دیگر ما هم به اتاقهایمان برویم و بخوابیم. فردا روزی طولانی در پیش داریم. گفت من هم میخواهم نی بنوازم. با خنده گفتم تو را کم داشتیم. نواختن نی کار دشواری است. صبر زیادی میخواهد. حتی صدا درآوردن از آن هم ممکن است ماه‌ها زمان ببرد. بده ببینم. همین الان میدمم و صدایش را میشنوم. با هیجان نیم را به دستش گرفت. هر کاری کرد نتوانست صدایی از آن نی درآورد و گفت این نی خراب است. خندیدم. هر کسی این را میگوید. تقصیر را گردن نی میاندازد، اما نمیداند که چیزی که خراب است نی نیست، بی‌صبری خودش است. به او نشان دادم که چگونه باید در نی بدمد. نیم ساعت تلاش کرد اما نشد. در آخر از بس دمیده بود سرگیجه گرفت و از جایش بلند شد. ببین من این کار را انجام می دهم و تو صدای نی را خواهی شنید. می بینی. نیم را قرض گرفت و به اتاقش رفت. کسی چه می داند چقدر در طول شب تلاش کرد تا بتواند صدایی از نی درآورد، اما احتمالاً نتوانسته است، چون نی قبل از هر چیز آزمون صبر است. صبر واقعی می طلبد. مثل هر زیبایی دیگری راه‌های زیبا میانبر ندارد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.